دستوری که در این جلسه میخوام بهتون بگم مربوط به دستور آتو ریکاور هستش که در قسمت آپشن ما وجود داره و قسمت بکاپ ریکاور که اینجا دارید میبینید اگر روی این بزنید اینجا قسمت وجود داره به اسم آتو ریکاور. خیلی خوب، اینجا من حالا روی 1 دقیقه تنظیمش کردم و اون جایی هم که ذخیره کردم یک چنین جایی هستش که تقریبا برای همه ما در همینجا ذخیره میشه. خیلی خوب، حالا نحوه اجرا کردن این دستور رو بهتون توضیح بدم. خیلی خوب، من یک فایل آماده دارم در اینجا، میخوام یک تغییراتی در این بدم. حالا مثلا بیام یک فیلت بهش بدم به این صورت، یه فیلت حالا مثلا 5 بهش بدم، اوکیش کنم و ایجادش کنم. این تغییرات این چنینی بهش میدم. بازم بذارید از قسمت فیلت براتون استفاده کنم و ایجادش کنم. ببینید به این صورت براتون 2 تا فیلت براش اضافه کردم. خیلی خوب، حالا وارد اون قسمتی میشم که میخواستم در واقع برای من ذخیره بشه. خیلی خوب، ببینید یه چنین فایل رو در اینجا بعد از 1 دقیقه برای من آورده و در واقع پسوندش هم مشخص هستش که همون آتو ریکاور هستش برای ما. خیلی خوب، این که پارت خالی ما هستش، این فایلی هستش که اینجا میتونیم داشته باشیمش. خیلی خوب، این فایل آتو ریکاوری که اینجا برای من ایجاد شد رو من یه کنترل سی میدم و یه کنترل وی میکنم و دوباره ایجادش میکنم که وقتی از این دستور بیرون اومدم برای من حذف نشه. خیلی خوب، از این میام بیرون. حالا از این میام بیرون و دون سیو رو در واقع میزنم. ببینید بدون اینکه سیوش کنم میخوام با هم دیگه اون دستور رو داشته باشیم. خیلی خوب، حالا در واقع میام اون جایی که در واقع ایجاد کردم این رو. ببینید این فایل برای من آورده شده. البته حواسمون هم هست که اگر سیو رو بزنیم این دستور کاملا برای من حذف میشه، چون در واقع سیوش کردی و نیاز به آتو ریکاور وجود نداره. بازیابی فایل رو نمیخوای چون اون رو کامل برای خودت سیوش کردی. فقط تنها کاری که باید انجام بدم اینه پسوندش رو به SLD پارت تغییر بدم. خیلی خوب، پس میام اینجا پسوندی که داره رو به این تغییر میدم، اوکی میکنم و ایجادش میکنم. ببینید حالا که 2 بار روش بزنم خودش بر من باز میشه. ببینید 2 تا فیلت هم اینجا آورده بدون اینکه از دستور سیو استفاده کنید. پس میتونید فایلتون رو بازیابی کنید بعد از اینکه حالا مثلا سیستمتون کرش بشه یا مثلا برق سیستم قطع بشه. میتونید این کار رو برای خودتون انجام بدید و داشته باشیدش. خیلی خوب بچه‌ها، ممنون که تا اینجا ما بودید. این قسمتی که اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید توش و برید ببینید. مربوط به آموزش طراحی ریل رو بهتون توضیح دادم و اونم آموزش تسمه هستش که همش رو تو سالیدورکس در موقع اومدم براتون طراحی کردم. قسمت دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.